السلام علیکم برادرها. صبح تمام شما بخیر. امید مونم که جور تیار تندرست و صحتمند باشین. امروز است جمعه، بلکه 9 جنوری است. باز امروز یک برنامه بسیار خوب است، بسیار چالنجینگ ولم برنامه انشالله. از اینج موری بوکو قد باشه از بعد بلکشتا از بلکشتا بستوخ کنی دیگه. ماشاءالله امروز گروه ما بسیار کلان شده دیگه. باری بال شمار نشان میدم بچار. بله نعمت الله بگر نعمت الله کا صفامه دینا نبیر یک دفعه اینا کده یار اصل علی اله کو کاکایا علیه دیگه عباس علیه میگیه مایسا ما این دفعه اسلام آباد والا این بچه اسلام آباد اینا تمام بیرون رابطه انسان قاضی نگید دنه انترویو ویدی بچه اسلام آباد والا کبیر الله امروز تو دکجا رهی آن منه یوتیوب مایه دیگه بچه شی یک یادگاری مون لبرد دوستا کستا همون تکی دیدین ماشاءالله این دفعه گروه ما بیخی کلان شده. گروه ما این دفعه 9 نفریم. 9 نفر باری که چیکار مشنه چیکار نمشنه. خب باز پیش میگردین انشالله ویدیو را انجوای کن شما ما انجوای کن. اینجا رسیده دیگه برادرها بخیر. میده باری عباس چطور؟ عباس علی چطوری تا اسپیت را یاردویش؟ خوب برای اینیر توخ کن باز اگریزه قصه قچمونم دیگه. در کبیر اینجی یاردیم و کست چی است کبیرم کم مندشته دیگه بچه پیش رفت دیگه. اونا کبیر بیل کم مالتا بخوره کم جانمان بگره مندشته و باشه تو الله خب کم که زیاد کلو زیاد من داشتم. چی موگی کلو زیاد مندشته او مزه تید نیه بخدا. تیل پیش طور موری لاله مور می انشالله مور خب پیش هاو خموری انشالله. خب صحیح دیگه. اینه دیگه بچه پیشن مو کبیر کستاردیم و میجسته فیلال دیگه. بلی کمندگی خراس کنه باز از اینچی بخیر باز نزدیکای دورایی دیگه. اوکی والا امروز نه آشپز کسته این می 2 نفره دیگه برای ناشتا سیل کنه که نه چیز جور نه از تو خمگو چیز دیگه جور نکنه. اینیر سوخ کن تو این در ایوریست راییه باپش یک دفعه نشان بده. با اگریسینگ هستی استاد جمعه تشکر است تو که ایره گیفت کردی. اینه در روی الزی که است لگیده علی خان ششته دیگه. علی خو برادر که است فامیل
کاکای چه حالی تو یار جانمان تو چطوره شیرچای تو چطور جور شد والا جور تا شیرچای این شیرچای را امروز زوستو کست چینک از زیاد شراخته برادر دیگه من این زیار دو کست شیرچای جور کرده امروز یک چی شده کم ذره گڑبڑی شده که مو پیاز هم زیاد مو رفته دیگه کست چینک هم زیاد مو رفته امروز دستره یک دیگه بود دخیال نتاوم این دستره میسم نعمت خان تو چطوری؟ کبیر کجا شده؟ هم افسار ده کجای؟ اون جگه فالتو او بچه تو اون جگه چی منی فالتو گشته رهی؟ به اینین برادر خود ما پس پوشتم که منگرنین بیوره خوبصورت بیوه دیگه اینی جمع دشته برای فعلا برای ناشته جای شما خالی خوب شیرچای است خوب تخم است برای ناشته اون بله کشته مایسا ما دیده ماشاءالله که است او تخنده که داره خورده رهیه بیا دیگه مرسی نیست دیگه مرسی نیست بچه رسیل که ماشاءالله که است عمله کده او تو بعد عمله کده بشناشته ماشاءالله بیلا کورا زایم بیا چیو کو ده کاکای ده بیا بچه بریم نان خوب بگیریم بریم دیگه برای فعلا که است این چی طرف چارشاخ روا دواسته دیگه با چارشاف کده ما تو کده از نامدوم خوبیش یکی کشمیت نیاده گرمون دیگه میتا سبک رهی دیگه تو خینه که نبال میتنن یا نمیتنن پیش معلوم مشنه گفتویش خوب آسو هسته بابا چه پرشوز کده مزه میده؟ همونطور الان دراز مونده الیر تو مندش نه؟ لا لا بیلو برفار مزیش کنی اول یعنی گیلار مزهش کنین از بعد برفار مزه کنین میسم کجا رهی تو؟ مزاق کنی زنای تو دروغ میگی کجا کش؟ وازای کتله بس آره نه
یارا منده که دا واقعی شی منده منه آدم را چهارشاخ هر دفعه که تو بایی منده مشنی خدا خبرچینم نه دیگه واقعی شی خوبصورت موسم امروز بسیار کسته نایس اندواره رفته بال دیگه خب دوستا در او بچه ها ماشاءالله بسیار فیت هستن رهی هستن یک اینجا با سلیپیم شده ای تو مزاق منی زوی مورا چارشاخ از راست کنی Moja muzo, ja sto kada fiča. Ya دواری بس ختمه. خب میسم بگی امروز در کجا آمدی تو؟ این چاشا هم دارم ولی دماغم گفت سخته اینجی خب تو چطور میسو؟ سوق دادم بیا وای میمسم خب چطوره؟ خوبه سخته هم خوبه هم سخته خب مزه میده نه؟ تو شاید اول نباشه باشه نه در این عمر چهارشاخ سرنی آه شاید وای دیگر کرد این ویدیوی ترزای شاید टीचर هم بینگر نزوی چی فخر کنه استودنت از ما چی کوییه اردو دیست خوبی کرد کسی درو تاش داره یه اون لخشک میده خود از ده بس انت اسلیپ داده بیان کل کهش کار نمیشه. بس کن علی او بچه باینی طرف باین عباس بچهش علمی ویدیو خوب وایرال میشنه ایجو توختو چهارشاخ ماین دیگه نه از اونچه بیایی طرف نه نه بابا زیم داخل نام تاره
Yara çaynak. Bir de yar çaynak az nara. Mane şava.